ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، با توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبوف. گفتار 14. رفتن گرشاسب به نزد ضحاک. سر این مه دیگرها هدیه ها با سپاه گسی کرد و شد نزد ضحاک شاه. پی گیرد بادی شتابان گرفت، رهی سیستان و بیابان گرفت. بیابانی از وی رمان دیو و شیر، همه خاک ریگ و همه شخ کویر. زبالای گردونش پهنا فزون، درازاش از آن سوی گیتی برون. زبس شور از زیر و زفرز گرد، زمینش سپید و هوا لاجورد. بدو در زهر سو زغولان غریو، شبن در هوا گونگون چهره دیو. گلی او تپان چون دلی تافته، شخش چون لبی تشنگان کافته. گیاه هر یکش چون یک جنگ جوی، سپر برگ و تیغ و سینان خاری اوی. تو گفتی که بومش از آتش بخست، تفی بادی توندش دمی دوزخ است. زمان تا زمان بادی خاموش نورد، ببستی برو چشم و چشمه زگرد. گز شورش به بیم باشتی، راز ری کوهی برافراشتی. اگر اسب گردون بودی مه سوار، از او جوز به سال نکردی سوار. بچونین بیابان و ریگ روان، سپه برد و برداشت ره پهلوان. چونین تا بدان جا که خانی زرنگ، چو آمد برا سود لخت زرنج. ز خرماستان ها و بید و بهی، ندیدن در آن بوم یک پی تهی. دو منزل زمین طالب هیرمند، بودابی خوش و بیشه و کیشتمند. زده خیمه گردش بسی ساروان، گله ساخت از اوشتران کاروان. خوش آمدش گفتا چو از پیش شه، بیایم کنم شهر زین جایگه. که از این بار بندم به زاولستان، بگیرم شهی تا به کاولستان. از آنجا دیگر باره ره برکشم، سوی بصره و بادیه درکشم. همی رفت تا نزد دیژهوخت گنگ، که ناورد جای زمان درنگ. همه بادیه بود بدان روزگار، پر از چشمه و بیشه و مرغزار. درختان ز هر گونه فرسنگ شست، همه شاخها دست داده به دست. ز خوشی بودش مین و آباد نام، چو بگذشت از او پهلوان شادکام. بره بر یک هوش دیه و راغ دید، پر از میوه گیردش بس باغ دید. به باغ تماشا کنان گیرد گرد، درون رفت تا رخ بشوید ز گرد. همه گشت باریدکان سرای، روز چند دیدند آنجا به پای. خداوندی رست تند و ناپاک بود، بده که بود و خیش ضحاک بود. خبر یافت آمد دیژم کرده چشم، بدان چاکران بانگ برزد به خشم. که ره سوی این رز شما را کی داد، کدام ابله غرچه این در کشاد. که بس در از این برای سنگ سوم، که اکنون بیاندازمش گوش و دم. ز چندین رزان راست اندر شتافت، زبونی ز من دست خوشتر نیافت. نداند که با داد شاهی دلیر، کند بچه خرگوش بر پشت شیر.
یکی گفت که ابلهی روز کور، همه دست با چرخ سایه بزور. تو چون بیفکنی ز اسپ او دوم و گوش، که سرد او فکندد تواند ز دوش. به دل گرمی ار نکنی از روی پند، زبان باره از سرد گفتن ببند. گرد نیکی از روی کردار نیست، نکو گوی باره که دشوار نیست. سپاهدار شاه است این که در است، نبینی که گیتی همه لشکر است. برا شفت و گفت و سپاهدار کیست، جهان را جز از شه نگهدار نیست. چو دزدیده شد چیز بداوری، چی ناگوهری دزد و چی گوهری. بزد بر سری مرد تازیانه چند، فکندند همه ساخت گوشی سمند. رهی رفت و با پهلوان هرچی رفت، بگفت و بیامد سپهدار تفت. بران روستایی گروه هرچی بود، برا شفت و زیشان یکی را ربود. بزد بر دو تن هر سه تن را بکشت، گرفت آنگه ریشی که بود بموشت. سرش کند و در زیر پی کرد خورد، همه ده با تاراج و آتش سپرد. که همه ز پیوند او هر کی یافت، همه کشت و زانجا سوی شه شتافت. ز خویشانی که بود برادرش ماند، ز درد جگر خاک بر سر فشاند. به نزدیک شیروی شد دادخواه، که او بود سیه پوش درگاه شاه. همه جامه زد چاک و فریاد کش، بدی پهلوان پیش او یاد کرد. بدو گفت شیروی گردن فراز، بمان تا بیاید به درگاه فراز. اینان گیرش و دست و فریاد کن، که من خود بگویم به شاه این سخن. به شمشیری تیز از سرش نفکنم، نه شیروی کینجوی شیراوجنم. جهان بود از پهلوان خیره پاک، که از آن بد ز ضحاک نامش پاک. از ایرا که در کشورش بیش و کم، کسی گر کسی را نمودی ستم. بودی داده مغز ستمگار زود، و ماران که بر کتف او رسته بود. ستاره شمر نیز گشتی سپیر، بدو گفته بود از ره کین و مهر. که گر بد نماییش مانی نژند، برش خوب داری نبینی گزند. برو گردند راست بر کاری تخت، براید به دستش بس کاری سخت. روا داشت از این روی بازاری اوی، نجوستی زیبون هرگز آزاری اوی. رهی کو بدیل شادمان داردد، به از بد پسر کو بیازاردد. چو آمد به نزدیک دو روزه راه، بفرمود تا شد پذیره سپاه. درفش دل افروز و طبل بزرگ، فرستاد با سروران سترگ. همیدون 1000 اسپ زرین ستام، 160 منجوق از بهر نام. 200 پیل آراسته همچنین، به برگستوانهای زربفت چین. ز یاقوت هر پیلان را کمر، ز زر افسر و گوشوار از گوهر. گرفته جهان ناله کرنای، خروشان شد از زنگ و هندی درای. دیگر ژندپیل دیجاگاه بود، که ویژه نشسته شهنشاه بود. به دیدار و بالا چو کوه ز برف، فرستاد با سازهای شگرف. بفرمود تا برنشیند بران، پیاده خرامند پیشش سران. تبیره زنان شان فرستاد پیش، به شادیش بنشاند بر تخت خویش. بپرسید بسیار و بوسید چهر، نوازید هر گونه و افزد مهر. نخستین از گوهرها که بود 30,000، جهان پهلوان کرد پیشش نثار. زمین بوسه داد آفرین گسترید، 3 ساله همه یاد کرد آنچی دید. از آنجا سوی کاخ شد شاد باز، فرستادنی هدیه ها کرد ساز. همه روز تا شب همه پیش شاه، کشیدند هر چیز بیش از 2 ماه. چون این تا کشنده ستو شد زرنج، ببود کاخ ها تنگ از آگنده گنج. شمارنده شد سست و مانده دبیر،
دل شاه و لشکر همه خیره خیر. نیامد برون آن دو مه پهلوان، همه بود که بود در اندوه نوان. به سوز برادرش دل گشته چاک، سیاه جامه بر تنش پر خون و خاک. بدو گفت شیروی کو این دو ماه، زیبیمم نیامد همه پیش شاه. ولیکن چو فردا بیاید به در آویز از او دست و فریاد بر. که من آنگه پیش شه یادی تو، رسانم ستانم از او دادی تو. چو آهیخت بر جنگ شب روز تیغ، ستاره گرفت از سپیده گریخ. شد از جنگشان گنبد نیلگوند، چو سوگی برآلوده دامن بخون. به دیدار شه شد یلی سرفراز، چو آمد به نزدیک درگه فراز. بیزد که بود اندر اینانش دو دست، خروشید و غلطید بر خاک پست. بپرسید یل کس کی گشتی دیژم، بدو گفت کس توست بر من ستم. تویی کز ره داد برگشته ای، بده مر برادران را کشته ای. شبانی که او بر رمه شد سترگ، کشد گوسپندان چو او بود چی گرگ. یلی پهلوان چون شنید این ز خشم، گره زد بر آبرو برتافت چشم. چون این گفت که از پشت سختی تو کوز، کسی از شما زندن مانده است نوز. مهی چرخ کین برکشید از نیام، سر از تن بینداختش 20 گام. به چرخ و مه و میر سوگند خورد، که از این پس فریستم به هر جای مرد. کشم هر چیز این تخمه آرم به دست، اگر خود بر شاه دارد نشست. چه شد پیش شه دید شیروی را، همه گفت شاهی جهانجوی را. که از این سام به یک باره گشتی زبون، که در پیش تخت تو ریزند خون. هر آن شاه کو خوار دارد شهی، شود زود از او تخت شاهی تهی. گناهکار چون بد نبیند ز شاه، دلیری کند پیشتر بر گناه. چو در داد شاه آورد کاستی، بپیچد سری هر کس از راستی. رهی از هنر گرچه چیری کند، نشاید که بر شه دلیری کند. همه کار شاید به انباز و دوست، مگر پادشاهی که تنها نکوست. بپرسید شاه آن سخنها نهفت، بدون پهلوان آنچه بود باز گفت. از آن ده دو کس با خود آورده بود، بر آن کاری که بود گواه کرده بود. گواهی بدادند در پیش شاه، که از که بود آمد نخستین گناه. سپهبد ز شیروی شد دل نژند، برا شفت و گفت ای بداندیش رند. چرا آن نگویی که باشد درست، بدان بد بسازی که مانندی توست. ز یک سو بره پیش گرگ آوری، دیگر سو کنی با شبان داوری. برهنه همه برزنی با پلنگ، به دریا کنی آشنا با نهنگ. بر آن چشمک از اسب من افشاند گرد، نیارد ژیان شیر از آن آب خورد. چو گیرد تگ باد و ابر ابرشم، سزد گر شود ما در کش کشم. شب و روز ار آرم با من ستیز، به خنجر کنم هر دو را ریز ریز. من این جایگه شاه را چاکرم، وگرنه دیگر جا شهی کشورم. ندانی که با آتش تنت سوختی، تو را هم به دستت کفن دوختی. ندانی که فردا چیون بود، چو که بود سرت مانده بیتن بود. چنان چون تو هستی سیاه پوشی شاه، به مرگ تو مادر پوشد سیاه. نه از پشت پاکم اگر تن درست، بمانم تو را آنکه هم پشتی توست. اگر شه کند آنچه از وی رواست، وگر نکنم من خود آنچیم هواست. بگفت اینو با خشم و دشنام تیز، بیامد سوی خانه دل پرستیز. شه آشفته شد آمد از تخت زیر، سبک داد شیروی را خورد شیر.
سرای و همه چیزی آن بدنژاد 300 مر جهان پهلوان را بداد. از آن پس دیگر پایه بفراشتش، زمان تا زمان خوبتر داشتش. به نزدیک اسرت یکی نامه نیز فرستاد و از هدیه هر گونه چیز. به نامه ز گرد سپه بدنژاد بسی کرد خوشنودی و مهر یاد. دیگر گفت خواهم که از این پهلوان بود تخمه و نام تا جاویدان. ز تخم بزرگان هم مانند اوی یکی جفت پاکیزه جوهر بجوی. گوهرشان بپیوند با یکدیگر که پیوسته نیکوتر آید ببر. نشاید چنین شیر که از مرغزار شود بچه نادیده در کنار. دریغ آید این زاد سروی سهی شده مانده باغ از نهالش تهی. چنان کن که چون پای از پشت زین در آرد تو بر تخته باشی با این. یکی هفته زان پس به شادی و ناز همی بود با گرد و گردن فراز. سری هفته فرمود که آغاز کن شدن را و کاری سپه ساز کن. به نزد پدر چون رسیدی زیرا یکی جفت شایسته خود بخواه. زی تو ماند خواهد نژند بزرگ اما پهلوانان گردی سترگ. که هر یک سری نامداران بوند نشاننده شهریاران بوند. از آن به که در آشکار و نهان که آری یکی چون خودن در جهان. و فرزند خرم بود روزگار هم از وی شود تلخی مرگ خار. گمان نبردش دلی راه جوی که آن از برادرش باشد نزوی. درفشی نو تبل و پرده سرای کلاهی گوهر تیغ و مهر و قبای. سزاواری او هرچی بود سر به سر همه داد و کردش گوسی زی پدر. چو آمد به زابل یلی کینه‌توز برآسود با کام دل 7 روز. از آن پس برای دلارای زن سری 7 شد با پدر رای زن. مرو را یک دختی آزاده بود که مه دل ز خوبی بدو داده بود. نگار برخ رشک حور بهشت ز پاکیش خوی و ز خوبی سریشت. به زلف از شبه کرده مه شب نمای به جادو دو چشم از پری دلربای. پدر زو به پیوندش این جوست کام نشد گردی سرکش بدان رای کام. دیگر هرچی از تخمه سرکشان کسی دختر داد دلبر نشان. پژوهید بسیار و کوشید چند نیامد ز خوبان کسش دل پسند. داستان شاه روم و دخترش. بروم اندرون بود شه نامجوی که در رومیه بود آرامی اوی. به شاهیش هر سوی گسترده نام به کامش همه کشوری روم رام. بودش دختری لاله رخ کز پری ربودی دل از کشی و دلبری. یکی سرو پیوسته با مه سرش چی ماهی که بود عنبرین افسرش. گلی نیکوی را رخش بوستان بدان بوستان داده دل دوستان. دو مرجانش از جان بریده شکیب دو بادامش از جادوان دل فریب. رخش ماه و بر مه ز زنگی سپاه زنخ سیب و در سیب دلگیر چاه. ز خوبی فزون داشت فر و هنر بدو راست بود پشت بختی پدر. ز دل هرچی رای پدر خواستی به هر کار تدبیر از او خواستی. بسی خواستندش کیانزادگان ز هر کشور آمد فرستادگان. پدرش از بنه هیچ کس را نداد که به او نبودی یکی روز شاد. به کس نیز دختر دل اندر نبست که ناکام شاهیش رفتی ز دست. به هر کام و شادی شهی سرکش است شهی گرچه یک روزه باشد خوش است.
مهین پایگه پادشاهی بود، بر از پادشاهی خدایی بود. ندادش پدر چند از او خواستند، شهان زین سبب دشمنش خواستند. بس چاره ها جست و ترفند کرد، سرانجام پنهان یکی بند کرد. بفرمود تا ساخت مردی فسون، کمان ز پنجه من آهن فزون. با آهن ز چوب و سور کرده کار، کمان دسته و گوشه آجین نگار. ز زنجیر بر وی زه ساختند، ز گیردش پی و توز پرداختند. بیاویخت از گوشه بارگاه، به پیمان چنین گفت پیش سپاه. که دامادم آن کس بود که این کمان، کشد گرچ باشد ز هر کس کمان. چو زد پهلوان چند گه رای جفت، نهان از پدر با دل خویش گفت. به کس کار من بر نیاید همه، از این پس مرا رفت باید همه. دهد کاهلی مرد را دل نژند، در دانش و روزی آرد ببند. ز بی شرم زن تیره گردد روان، هم از بی خیرت پیر و کاهل جوان. تو را چون نباشد غمی کاری خویش، غمی تو ندارد کسی از تو بیش. سفر نیست آهو که والا گوهر، چو بیند جهان بیش گیرد هنر. ز هر گونه بیند شگفتی بسی، گیرد گونه گون دانش از هر کسی. خزان و زمستان تموز و بهار، هم از سالت گردشند این چهار. شب و روز و چرخ و مه و آفتاب، دمان ابر و تند آتش و تیز آب. همیدون همه بر سفر کردند، چپ و راست بر تاختن بردند. هنرشان به کار جهان ساختند، ز گردش پدید است و از تاختن. مرا نیز گشتن به گیتی رواست، مگر یا به بانکی دلم را هواست. برا هرچی تنها نترسید دلیر، که تنها خرامد به نخچیر شیر. چی مردن دیگر جا چی در شهر خویش، سوی آن جهان ره یکی نیست بیش. پدرش آگهی یافت شد دل دژم، مکن گفت بر من به پیری ستم. نبینی که برگار من تنگ گشت، جوانی شد و عمر بیش گذشت. ز بس که از شب و روز دیدم درنگ، چو روز و چو شب گشت مویم دورنگ. خزان آمد و شد ز طبعم بهار، ببارید برف از بری کوهسار. همه مرگ بر جنگ من هر زمان، کمین سازد آورده برزه کمان. ندانم در این راه گردون چی چیز، دیگر بینمت یا نبینمت نیز. مر امید را هست دامن فراخ، درخت است بر رفته بسیار شاخ. هر آنگه که شد خشک شاخ بروی، بروید یکی نیز با رنگ و بوی. کی را جاهون چیز و جوانیش هست، بهین شادی این جهانیش هست. تو این هر دو داری و فرهنگ و رای، بهین جفت نیز اندر آید بجای. جهان گر کنی زیر و بر چپ و راست، ز بخشیش فزونی ندانی نکاست. دلاور پذیرفت از او هر چی گفت، که بود در دلش بویه‌ای روی جفت. در صفت سفر. پدر گفت اگر تس شدن چاره نیست، بدین دیگر اندرز بار بیست. بسا کس که او جوست راهی دراز، چو شد نیز نامد سوی خانه باز. یکی از پی مرگ و از روزی تنگ، دیگر از پی دشمن و نام و ننگ. شدن دانی از خانه روزی نخوست، ولی کامدن را ندانی درست. بلای ز دوزخ سفر کردن است، غمی تیز و تیمار جان خوردن است. در او رنج باید کشیدن بسی، جفا بردن از دست هر
ناکسه. بره چون شوی هیچ تنها مپوی، نخستین یک نیک همراه بجوی. کجا رفت خواهی ببر بردنی، بپرهیز و مستان ز کس خوردنی. چو تنها بوی رنجیده بسه، مده اسب تا برنشیند کسه. مشو در رهی تنگ هرگز سوار، ز دزدان بپرهیز در ره گذار. مکن تیره شب آتشی تابناک، وگر چاره نبود فکن در مغاک. همه تا بود دشت و آباد جای، به ویرانی اندر مکن هیچ رای. بکار چو در ره درآیی ز زین، نخست از پس و پیش هر سو ببین. به هنجاری ره چون درفتی ز راه، همه کن به ره داغ هر پی نگاه. کجا گم کنی چون فرو رفت هور، برام بر نشانی ستاره ستور. وگر جای آرام در خفر بود، بوی تا گهی روز بهتر بود. برفتن مرنجان چنان بارگی، که آرد گهی کار بیچارگی. ز یک روزه دو روزه ره ساختن، به از اسب کشتن ز بس تاختن. به هر جای از اسب مگذار جنگ، همیشه اینان دار یا پالهنگ. بره خوب جای گزین بگزند، بری خویش دار اسب و گرز و کمند. همیشه کمان بر زه آورده باش، بسیجی کمینگاه ها کرده باش. پیاده ممان کد بگیرد نینان، ز خود دور دارش به تیر و سنان. ز چیزی کسان و از بد انگیختن، بپرهیز و از خیره خون ریختن. مشو شب به شهر اندر از ره فراز، بری چشمه و آب منزل مساز. مدار از پوان آزموده رهی، مکن جوز که با مهربان همراهی. به شهری که بد باشد آب و هوا، مجوی و مخور هرچی آید هوا. به بیماری اندیشه را تیز کن، ز هر خوردنی زود پرهیز کن. چو بینی خورش های خوش گردی خویش، بیندیش تلخی دارو ز پیش. مشو یاری بدخواه و همکاری بد، که تنها بسی به که با یاری بد. نباید که بد پیشه باشد دوست، که هر کس چنانت شمارد که اوست. مخور باده چندان کتاید گزند، مشو مست از او خرمی کن پسند. مگو راز باز جفت و بیچارگان، مخواه آرزو تا نگردی خجیل. ز پنهانی مردم به دل ترس دار، که پنهانی مردم فزون زان شکار. همه جانور در جهان گوناگون، برون پیشه باشند و مردم درون. مشو سوی روده کنایی بدر، به یک ماه دیر آی و بر پول گذر. به گرداب در غرقگان را دلیر، مگیر ار نباشی بران آب چیر. شناور چو به آشنا را گیرد، چو زیرک نباشد نخست او میرد. چو در دشمنی جای افتد رای، در آن دشمنی دوستی را بپای. چنان بر سوی دوستی نیز راه، که مر دشمنی را بود جایگاه. به دشمن چاری به چیز نیاز، زی او خوش چو زی دوستان سرفراز. گر از خواستن آم جویی و لاف، بخور به نکوهیش بده به غزاف. چنان خور کنایت درد و گداز، چنان بخش کد نفتند در نیاز. خوری و بپوشی زی روی خرد، از آن به که بینهی و دشمن خورد. ز بهر خور و پوش باید دیرم، چو این دو نباشد چی بیش و چی کم. مبر غم به چیزی که رفتت ز دست، مر این را نگه دار اکنون که هست. چو اندک بود خواسته با کسی، زیرا دیش زفتی نکوتر بسی. دیرم زیر خاک اندر انباشتن، به از دست پیشی کسان داشتن. به خانه در از یافتن زرین آب، چنان است که اندر جهان
آفتاب. اما کارها را سرانجام بین، چو بدخواه چینه نهد دام بین. مخند در کسی را رخ از درد زرد، که آگه نی زود تو راست درد. چو از سخت کار بیرستی ز بخت، دیگر تن میفکن در آن کار سخت. خوی آن که نشناسی و رای اوی، نهان راز و تدبیر با او مگوی. که گر نیک باشد بود نیک ساز، و گر بد بود بد سگالت باز. مکن دزدی و چیزی دزدان مخواه، تن از طعم مفکن به زندان و چاه. ز دزدان هر آن کس که پذیرفت چیز، به دزدی ورا زود گیرند نیز. چو خواهی که چیزی ندزدد کس، جهان را همه دزد پندار و بس. به گفتار با مهتران بر مجوش، به زور آن که بیش از تو با او مکوش. مزن رای با تنگ دست بز نیاز، که جز راهی بد ناردد پیش باز. ز بهر گلو پارسایی مکن، به خوانی کسان کت خدایی مکن. مشو یاری بدبخت و کم بود چیز، که از شومیش بهره یابی تو نیز. که با کاهلی خواب و شب هم جفت، مکن خوب پور خوفتن اندر نهفت. بدین باش یک سر که دادمت پند، گرفتش ببر دیر و بگریست چند. سپهبد دل از هر بدی ساده کرد، بدین پند کاری ره آماده کرد. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 14